درود بر شما. به این برنامه کرونا یا کووید 19 خوش آمدید. در 24 ساعت گذشته 243 رویداد تازه ویروس کرونا در کشور ثبت شده. قبل از اینکه به جزئیات بیشتر در این مورد بپردازم، آخرین آمار از شمار قربانیان ویروس کرونا در جهان را نخست شریک می‌سازم با شما. اول آمریکا هست که شمار مبتلایانش 11,695,711 تن و تعداد تلفات هم 254,255 تن رسیده. هند هم شمار مبتلایانش 8,912,907 تن تا اینجای کار شناخته شده. 131,031 تن هم تلفاتش هست. در کنارش برزیل شمار مبتلایان 5,911,758 تن مبتلا داره. به همین طور 166,743 تن هم جانای خود را از دست دادن تا حال. در فرانسه 2,36,755 تن مبتلا شناخته شدند و تعداد تلفات هم 46,273 تن. در روسیه شمار مبتلایان 1,991,998 تن مبتلا تا اینجای کار بوده و تعداد کسانی که جانهای خود را از دست دادن 34,387 تن هست. به همین طور میرسیم به اسپانیا. در اسپانیا 1,535,058 تن مبتلا و 41,688 تن جانهای خود را از دست دادن. در بریتانیا 1,410,732 تن مبتلا به کووید 19 شدند تا حال. تعداد تلفات هم 52,745 تن تشکیل میده. در آرژانتین شمار مبتلایان 1,329,005 تن است. تعداد تلفات هم 36,106 تن. در ایران 788,473 تن مبتلا به این بیماری شدند. 42,461 تن هم تعداد تلفاتش هست و همینطور همسایه دیگر افغانستان، پاکستان 363,380 تن مبتلا به این بیماری شدند و 7,230 تن هم جانهای خود را از دست دادند. در آخرین مورد آنچه را که شریک ساخته شده با رسانه ها، تاکنون 43,924 تن مبتلا به بیماری کووید 19 در افغانستان شدند، یعنی حدوداً 40,000 نفر. تعداد تلفات هم 1,645 تن هست. این آمار چقدر میتونه واقعی باشه؟ آنچه را که وزارت صحت افغانستان قبلا اشاره کرده بود، بیش از 10 میلیون تن ممکن در افغانستان مبتلا به این بیماری شده باشند و این بیماری را گذرانیدن. اما آنچه که نیاز هست در گزارش امشب بیننده خواهید بود. وزارت صحت میگه که در این مدت، یعنی در 24 ساعت 243 نفر مبتلا به بیماری کووید 19 شدن، یعنی تستشان مثبت بوده و 7 تن هم جانهای خود را از دست دادن. شمار مجموعی مبتلایان هم که خدمتتان شریک ساختم، اما مجموعی جان باختگان ناشی از ویروس کرونا در کشور تاکنون به 1,645 تن رسیده. وزارت صحت عامه کشور از موج دوم شیوع ویروس کرونا در کشور هشدار میده و میگه که برخی تدابیر تازه را هم روی دست دارن. این تدابیر چه هست در گزارش بیننده باشین. آقای اکمل سمسور، سخنگوی وزارت صحت را همچنان روی خط تصویر داریم. تا دقایق دیگر بیشتر صحبت میکنیم با ایشان. نزدیک به 1 سال است که ویروس کرونا به عنوان مهمان ناخوانده همه جهان را فرا گرفت و نظم زندگی را برهم زد. اکنون که حدود 11 ماه از شیوع این ویروس می‌گذرد، هنوز هم جهان را تحت تاثیر خود قرار داده که افغانستان نیز از آن به دور نمانده است. در این میان وزارت صحت عامه افغانستان میگوید کشور در حال ورود به موج دوم ویروس کرونا قرار دارد و در صورت بی احتیاطی عاقبت ناگوار خواهد داشت. آقای عثمانی می افزاید به دلیل نگرانی از شیوع بیشتر ویروس کرونا، تمامی هتل‌های عروسی نیز تا ختم ماه قوس سال جاری مسدود خواهند بود. فیصدی واقعات مثبت آزمایش‌های کرونا که در گذشته بین 10 تا 15% در حال نوسان بودند به 29% رسیده، یعنی او هم افزایش پیدا کرده 2 تا 3 مراتبه. آقای عثمانی از واکسین شدن نزدیک به 20% شهروندان کشور تا 9 ماه دیگر خبر می‌دهد و از شهروندان می‌خواهد که تا آن زمان نکات بهداشتی را رعایت کنند. افغانستان هم از جمله 92 کشور هستند که
در جمله کشورهای قرار گرفتن که با همکاری ائتلاف جهانی واکسین و دیگر همکاران بین‌المللی واکسین برای افغانستان فراهم میشن. اما شهروندان که خود نیز فاصله اجتماعی و نکات بهداشتی را رعایت نمی کنند از موج دوم این ویروس نگرانند. مردم متاسفانه بسیار کم مراعات می کنند امی ماسک و امی فاصله اجتماعی را و ترانسپورت عامه از یافتر مردم استفاده می کنند. موجودی کرونا اگر آمد پس خدا نخواسته اگر آمد پس زیاد خطری می باشه و شاید همه مردم ما دچار مشکلات زیاد شوند و شاید از بین برن. در 24 ساعت گذشته 243 رویداد تازه ویروس کرونا در کشور ثبت شده است و 7 بیمار کووید 19 جانهایشان را از دست داده اند. به این ترتیب شمار مجموعی مبتلایان به ویروس کرونا در کشور به 43924 مورد رسیده که از این میان 35295 تن بهبود یافتند. با مجموع جان باختگان ثبت شده ناشی از ویروس کرونا در کشور تا اکنون به 1654 تن رسیده است. دکتر اکمل سمسور، سخنگوی وزارت صحت عامه افغانستان را از کابل داریم با خود. درود بر شما جناب دکتر، ممنون از حضورتان در برنامه. موج دوم ویروس کرونا آمده، میخوایم داشته باشیم در چه وضعیت قرار داریم؟ بعد از هفته 35 واقعیات ما طرف زیاد شدن رفت و ما از هفته 35 تا هفته گذشته که هفته 45 بود یک صعود خطی داشتیم که واقعیات ما بیشتر شد و هفته 45 در هفته گذشته بعد از 4 ماه ما بیشترین واقعیات، یعنی از 800 بیشتر واقعیات 876 واقعیت داشتیم و این نشان دهنده از این است که تا هفته 35 ما در حالت نزولی بودیم. بعد از هفته 35 یک حالت صعودی خطی را برای خود اختیار کردیم که عملا امروز وزیر صاحب صحت عامه میره اعلان کرد که در آستانه موج دوم قرار داریم. کسایی که مریضای سراپای ما بیشتر شده و تعداد مریضانی که در شفاخانه کووید 19 بستر هستند یا بیشتر شدند. پس این نشان میده این شاخص ها که افغانستان در آستانه موج دوم ویروس کرونا قرار دارد. چقدر مردم باید نگران باشند؟ اول شما چقدر نگران هستین؟ خود یک از این نگران هستیم که پیشبینی‌هایی که صورت گرفته نشان میده که شاید تعداد کسایی که مصاب میشه و تعداد کسایی که ضرورت به خدمات شفاخانه‌ای داشته باشه او بیشتر شود. به همین خاطر ما آمادگی‌های بیشتر گرفتیم. چقدر احتمال در چه حد است؟ خب احتمال طوری هست که در اوج ویروس کرونا ما تقریبا 5310 تن در یک هفته مصاب شده بودند و فعلا احتمالی است که شاید ما در موج دوم 1.5 الا 2 چند این تعداد ما در اوج در یک هفته یعنی 11000. شاید ما مثلا بین 8000 الا 11000 تن در یک هفته مصابین داشته باشیم، مگر این همیشان احتمالات هست. اگر ما از سلوک‌های صحی و توصیه‌های وزارت صحت عامه را در نظر بگیریم شاید این احتمال غلط ثابت شود و ما بتانیم که گردش ویروس کرونا را کنترل کنیم. اما مردم چقدر باید نگران باشن قبل از اینکه بپردازیم به سایر موارد؟ یعنی نگرانی همگی ما و شما داشته باشیم، مگر نگرانی باعثی از این نشود که ما وحشت زده و دهشت زده شویم. هر نگرانی باعثی از این شود که ما را طرف یک سلوک صحی آماده بسازه. مثلا اگر ما نگران میشیم بجای از اینکه ترس داشته باشیم باید ماسک استفاده کنیم. هر مقداری که نگرانی ما بیشتر شود دست شستن خود بیشتر بسازیم، به جاهای مزدحم رفتن خود کمتر بسازیم یا هیچ به جای مزدحم نرویم و ببینیم که در بدن ما مقدار ویتامین دی چقدر است. آیا ویتامین دی اضافی کار داریم یا نداریم؟ اگر کار داشته باشیم با مشوره یک دکتر ویتامین دی اضافی را ما بگیریم تا معافیت بدن ما بالا بره. اما جناب دکتر همینجا سوال مطرح میشه در مورد آنچه امکانات و آمادگی شما هست. ضمانتی وجود داره که دور اول این بار تکرار نشه؟ خیلی ها با مشکل مواجه بودین و با چالش های متعدد دست و پنجه نرم میکردین.
خود در موج اول مشکلاتی که ما داشتیم، یک مشکل از نگاه تشخیصیه بود که تستای کسایی که نمونهشان گرفته میشد معایناتشان در روز یا 2 هفته یا بیشتر از 2 هفته طول میکشید. پس فعلا ظرفیت تشخیصیه بالا رفته و معمولا تمام سمپل هایی که در یک روز جمع آوری میشه در 24 ساعت پروسس میشه و نتیجه داده میشه. وزارت صحت عامه بالای از کار میکنه که این ظرفیت هم بالا ببریم و با مشکل موج اول مواجه نشویم. در پالوی ازی در موج اول شفاخانه‌های ما 9 بود، تقریبا 36 شفاخانه داشتیم که برای کووید 19 فعلا 20 شفاخانه داریم. ده هست برای از این اضافی را بپسیم. اما جناب سمسور، سوال مهمتر از این، حالا در وضعیتی قرار داریم که خیلی از خانواده‌ها حتی در زمستان نمیتونستن و نمیتونن ابتدایی ترین موارد را برای اعضای خانواده تهیه کنن، همون رئیسای خانه. ما در کنارش داریم فصل کرونایی را. آنچه که وزارت صحت آمادگی داره حداقل برای کسانی که توانایی خرید چیزی نداره. شما بحث ماسک مطرح کردین، اما داریم امیال کسایی را در این فصل سرما که خیلی سرد است نمیتونن به قول یک سیر زغال بخرن یا نمیتونن یک سیر چوب بخرن. وزارت صحت کدام برنامه‌ای داره برای از اینا کمک کنه؟ ماسک یا حداقل صابون برای شستشوی دستایشان یا سایر موارد؟ یعنی برنامه ها جریان داره در او که در سطح جامعه صابون تقسیم میشه توسط مؤسسات مخصوص یا توسط همکارای وزارت صحت عامه، مگر کدام برنامه مخصوص وزارت صحت عامه نداره که برای ماسک رایگان تقسیم کنه. برنامه تاکید وزارت صحت عامه بالای ازی است که ما از ماسک خانگی استفاده کنیم و در خانه یک تکر اگه داشته باشیم از اون ماسک ساخته میتونیم و در زمستان معمولا عمود دستمالی که ما داریم که در گردن ما می باشه از اون به حیث ماسک استفاده کرده میتونیم و این از انتشار ویروس کرونا جلوگیری کرده میتونه. این من میپذیرم که حالتی که ما فعلا داریم، حالت فقری که در افغانستان موجود است، مشکلات خاص خود داریم، مگر برای نگهداری جان خود باید یک تکر در داخل خانه از او یک ماسک جور کنیم. مادر، خواهر، خانم خود بگوییم که از او یک ماسک برای ما جور کنه و از امو به حیث ماسک استفاده کنیم. این هم میتونه به عنوان یک ترفند باشه. این میتونه به عنوان یک ترفند باشه. اما بیاین آنچه واقعیت جامعه من و شماست. مطمئنا از مندوی میگذاریم حداقل به می بازارایی که خیلی مفشن است، به می جاها اگر سر بزنین شما میبینین که هزاران نفر است که بدون ماسک هستند. در حال حاضر خبری از کرونا نیست در شهر. اینجا پایتخت است. به قول آگاهی آمد خیلی ها بالا سطح آگاهی. خبری از کرونا نیست. ماموران حکومتی یا دولتی به ادارات دولتی میرن نشستایی که برگزار میشه حتی خبری از ماسک نیست. متعلمانم یا دانش آموزانم که میرن به مکتب خبری از ماسک نیست. در کنارش دانشجویانم به دانشگاه ها که میرن خبری از ماسک نیست. این وضعیت را چگونه کنترل میکنید؟ یعنی وضعیت فعلا این است که اگر ما و شما 95% نفوذ ماسک بپوشه، ضرورت به محدودیت‌های قرنطین شاید ما نداشته باشیم و اگر ما و شما به احتیاطی کنیم، این باعث از این میشه که دولت افغانستان، وزارت صحت عامه مجبور شود تا محدودیت‌های بیشتر قرنطین معرفی کنه که شهر، بازار، کاروبار بسته شود و آیا نیاز به قرنطین نیست در این شب و روز؟ نه، فعلا ما نیاز به قرنطین نداریم. محدودیت‌هایی که فعلا ما پیشنهاد کرده بودیم از طرف کابینه منظور شده که مثلا مطالعات نشان داد که سالن‌های عروسی باعث بیشترین انتشار ویروس کرونا میشه و مطالعات جدیدی که در دنیا هم شده اون نشان میده که 90% کسایی که مثبت شدن و یک یا کمتر از یک نفر مصاب میسازه. فقط مشکل 10% انسانای یا واقعیات مثبت کووید 19 جور میکنه که وارا ما به نام سوپر اسپریدر زیاد میکنیم. سوپر اسپریدر به معنای از این اشخاصی هست که در یک محفل عروسی میره یا در یک موتر میره یا در یک جای مزدحم میره که 15 یا بیشتر از 15 دقیقه وقت اوجا امرای 10 نفر، 20 نفر، 30 نفر سپری میکنه و
بیشتر از 10 20 یا 30 نفر منتن میسازه، مصاب میسازه و این مشکلات ایجاد. موترهای شهری را مطمئنا شما میدانین که چی وضعیت است، یا به قول ملی بسا را میدانین که چی وضعیت است؟ موترهای کاستر را میدانین که به قول مثل خشت میچینن فرد را داخل موتر، خیلی آبی رو بار می باشه. مثالای زندهش شما چون از پیش اداره شما میگذره خیلی از این موترها، من به اون دلیل خواست مثال زندهش به شما بزنم. اما از همه مهمتر فکر میکنین که بتانین کنترل کنین وضعیت را اگر همانند فصل اول شود؟ آیا نیاز نیست قرنطینه از همین حالا یا محدودیت در رفت و آمد وضع شود؟ به دلیل اینکه در دور اول گفته شد که نیاز بود پیش از این اقدام شود. یعنی طوری هست که فعلا ما می مطالعه جدید که امرای شما شریک ساختم، ما باید از جاهای را محدودیت در جاهای وضع کنیم که در اوجا بیشترین کسا مصاب میشه، مثلا سالن‌های عروسی. امی کار را چی وقت میکنین؟ امی کار شده دین روز در کابینه این تصمیم گرفته شده تا ختم اجرایی چی وقت میکنین؟ تصمیم کابینه خب درست اجرایی چی وقت میکنین؟ اجراعات فعلا کمیته ولایتی مبارزه با ویروس کرونا برای از این وظیفه را داده شده که تمام با هماهنگی ادارات امنیتی و شهروالی ها این را فیصله کابینه را تطبیق کنه و این را عملی کنه. چی وقت جناب سمسور؟ حالا شما میگن فصل دوم رسیده، این بیماری هر روز میتونه تعداد افراد را بیشتر بسازه و خود مصاب بسازه. اگر فردا میشد چی بهتر که امروز شود؟ نه، فردا اگر میشد هر چیز وقت خود داره. وقتی که ما واقعیات خود میبینیم مطابق واقعیات خود تصمیم میگیریم. اینطور نمیکنیم که ما میگیم که یک چیز لازم است پس یک چیزی که اگر فردا لازم باشه او را امروز انجام آمار امروز چی را نشان میده سمسور صاحب؟ ضروری است. خیلی بالا نیست؟ آمار امروز چی را نشان میده؟ آمار امروز این را نشان میده که ما 243 تن مثبت داریم و معاینات ما بیشتر شده. این یک علت شده میتونه، مگر آمار بیشتر هست و می خاطر محدودیت ها وضع شده، بعضی چیزا گفته شده و او در حالت تطبیق است. گفته شده، پس اینجا بحث عملی شدنش سوالم است که عملی چگونه شده، چگونه میشه، چگونه خواهد شد. اما بیاین سمسور صاحب به چند مورد دیگه هم بپردازیم. برنامه آگاهی دیتان ما در عملی یک صحبت داشته باشم. وقتی که ما از عملی میگیم مسئولیت همه ما است. صحت فقط مسئولیت وزارت صحت عامه نیست، مسئولیت همگی ماست که ما اگر ماسک میپوشیم مسئولیت خود ماست و اگر ماسک مثلا در ادارات نمیشه، همون مسئولین ادارات مسئول هستند که را تطبیق کنه که مراجعین و کارمندان ایرا باید همگی ماسک داشته باشه. وزارت صحت عامه از هر اداره نظارت کردن نمیتونه. این یک واقعیت است، این را باید بپذیریم و در پالوی از این وقتی که ما میگیم که این را عملی میکنیم، هر فیصله کابینه وقتی که عملی میشه تمام ادارات زیراب در او داخل میباشه و باز مطابق تمام ادارات مسئولیت خود میگیره، مطابق امو عمل میکنه. جناب سمسور صاحب، شما هم دمی کابل هستین، من هم در کابل هستم، میدانیم که چی جریان داره و چقدر تطبیق میشه آنچه فیصله ها است و چقدر جدی میگیرن این مسائل را. این نیاز به پیگیری مجدد داره تا حداقل پزشکانی که اونجا باز دست و پنجه نرم میکنن با بیماران و بیماری، اونا بیشتر تلف نشن. بحث اینجا هست، چون شما در رأس کار قرار دارین، باز بعداً تمام مسئولیت به گردن شما میفته. میخوایم به چند مورد دیگه هم داشته باشیم از شما. بیاین به برنامه آگاهی دیتان ازتان اگر بشنم. برنامه آگاهی دیتان از چه قرار است و چه کارهایی را در شب و روز انجام داده روان هستین و پس از این چه خواهد کردین؟ برنامه آگاهی دهی ما آخرین ارزیابی که صورت گرفت و نشان داد که در شهرها آگاهی سطح آگاهی بلند رفته، مگر در دهات آگاهی کمتر است و می خاطر برنامه‌های مخصوص برای دهات و قصبات جور شده. مثلا و این از دو ماه قبل در حالت تطبیق است. مثلا ما داریم تقریبا 50,000 CHW، تمام 50,000 CHW که در قریه و قصبات داریم یا پیام‌های مخصوص درباره ویروس کرونا برای مردم انتقال داده و در پالوی ازی اعراض و علائم برشان گفته و این گفته که اگر کسی اعراض و علائم پیدا کنه در خانه خود 14 روز خود قرنطین کنه و اگر حالتشان خراب شود تکلیف تنفسی
تنفسی پیدا کنه، به زودترین فرصت بر یک دکتر مراجعه کنه. در پالوی از این تمام سیستم صحی افغانستان بسیج شده تا به مریضای کرونا یا رسیدگی کنه. در سابق طوری بود که فقط مریضای کرونا را شفاخانه‌های مخصوص کووید 19 میپذیرفت و دیگرها از مریض کرونا دوری میکرد. فعلا اینطور نیست. هر مریضی که میآید اگر اعراض و علائم کرونا را داشته باشه، دکتر او را میبینه، امرایش حالتش میبینه و دوا را تجویز میکنه و برش میگه که اگر حالت خراب شود شفاخانه کووید 19 در کجا هست و خدمات تداوی در کجا موجود است تا به اوجا مراجعه کنه. اما خب سالی که نیکوست از بهارش پیداست. دور گذشته چقدر یا دور اول چقدر در روستاها به این مهم تمکین شد که این بار شود. امید داریم که این برنامه بتونه حداقل مردم را آنچه که نیاز هست به او رسیدگی شود. امید است که از گزینه ملا امامان استفاده شدن، چون این مهم خیلی ها تاکید میشه در بحث نمازهای جمعه و سایر موارد. این خیلی ها میتونه تاکید شود از طرف ملا امامان و مردم او را در نظر بگیرن. اما ضمانتی وجود داره که این بار بیماری به دلیل نداشتن ونتیلاتور جان خود را از دست بده؟ این مورد در کابل به قول برخی اتفاق افتاده بود. حالا این ضمانت وجود داره که بار دیگه اتفاق نفته؟ نه، در کابل از نبود ونتیلاتور هیچ کس فوت نکرده. یه شایعاتی است که بسیار مردم میگه فعلا هم در افغانستان با مقداری که ما ونتیلاتور داریم همسایه های ما ندارن. مشکلی است وقتی که مریض وخیم‌تر شود و ضرورت با ونتیلاتور داشته میباشه، مرگ و میر در این گروپ بسیار بالا میباشه. پس این را باید واضح بگوییم. در نبود یعنی از باعث نبود ونتیلاتور فوتی ها صورت نگرفته. همین استفاده شه کسی که اگر ندونه فکر نمیکنه جناب دکتر خیلی سخت خود بود که او را به کار بندازه آدم. نه این یک بحث است که 20 سال گذشته سرمایه گذاری در کجا صورت گرفته کاری در قندهار شده بود و این ظرفیت در تمام دنیا نبود. کووید 19 کرونا یک مرض جدید بود. همیشه که میگین این فقط مشکل افغانستان نبود و در تمام دنیا هم این مشکل موجود. من منظورم این از گذشته چقدر تجربه گرفتیم که حالا تکرار نشه. کوشش میکنیم که تجربه های گذشته تکرار نشوه. امی فعلا در تداوی، در تشخیصیه، در شفاخانه‌های ما ظرفیت کارمندای ما بلند رفته و این باعثی از این خواهد شد که تجارب گذشته تکرار نشود. چون وقت ما کلا تمام است، این بازار دارویی کشور واقعا از کنترلتون بار دیگر بیرون نخواهد شد. یک پرسشی که هر شهروند داره، حالا بار دیگر اگر بحث کرونا بیایه و بیشتر شواقات، چه ضمانت وجود داره که دوایی که دیروز بود 10 روپیه امروز باشه 20 روپیه، فردا شود 40 روپیه؟ یعنی اگر تمام هموطنان ما هجوم بیاره به بازار و دوا را بخره و دوا را در خانه های خود ذخیره کنه، این را هیچ کس کنترل کرده نمیتونه. با این خاطر توصیه وزارت صحت عامه است که از خریدن دوای بیجای باید با جلوگیری کنیم. دوا ضروری نیست، فقط تداوی کووید 19 یا کرونا تابلت پاراستامول است. دیگه دوا خریدن، آنتی بیوتیک های زیاد خریدن هیچ فایده نداره، هیچ سودی نداره و ایرا هیچ کس هم مطمئن ساخته نمیتونه. پس ما باید خود ما تمام ما همکاری کنیم که از دوای زیاد، خریداری دوای زیاد ما جلوگیری کنیم. در پالوی ازی وزارت صحت عامه یک مقدار زیاد دوا را خریداری کرده، فعلا موجود است در داخل افغانستان و در شفاخانه تا ما جلوگیری کنیم از بلند رفتن قیمت های دوا. در موج اول در تمام دنیا تولید دوا کم بود و این یک مشکل در سرتاسر دنیا بود. فعلا در مارکت دوایی در تمام دنیا دوا بیشتر شده، تولیدم بیشتر شده و در داخل افغانستان هم دوا بیشتر است. بسیار تشکر. امید دارم پاراستامول قیمت نشه فردا. این یک نگرانی هست. بسیار تشکر جناب دکتر اکمل سمسور، سخنگوی وزارت صحت افغانستان. گزینه بسیار موثر میتونه این ماسک‌های خانگی باشه برای شما بینندای عزیز که اگر میتونین از او استفاده کنین، آنچه که آقای سمسور هم تاکید کرد. پس از این کرونا را بار دیگر جدی بگیرین. فصل دومش آمده، هر قدر بتونین دستایتون را بشوین اونم قدر مسئول خاط ماندین. کوشش کنین تا زمانی که نیاز ندارین از خانه‌تون بیرون نشین. در گرد همایی ها اشتراک نکنین. لازم نیست جانتون را به خطر بندازین، جان خانواده‌تون و عزیزانی که به شما خیلی ها نزدیک هستند. وقت شما بخیر، عمرتان دراز. این برنامه با حمایت مالی اتحادیه اروپا به شما تقدیم شد. محتوای آن صرف به عهده آریانا نیوز بوده و منعکس کننده نظریات اتحادیه اروپا نمی باشد.
د خبرونه د اروپאי اتحادیې په مالی ملاتړ تاسو ته وړاندې شوه. د دې خبرونې منځپانګه آریانا نیوز پورې اړه لري او د اروپאי ټولنې نظریات نه منعکسوي.